خب با اجازتون دومین جلسه شرح و بحث راجع به غزلیات مولوی رو آغاز میکنیم. متشکرم که تشریف آوردید. عرض به خدمتتون که هفته گذشته ما کوشیدیم که یه مقدار توضیح بدیم راجع به این که حال و هوا و فضای مواجه شدن و ملاقات افسانه‌ای شمس و مولوی رو و تأثیر و تأثیر شدیدی که روی شخص مولوی، اطرافیان مولوی، سلسله مولوی پس از مولوی و بعد همینطور به عدل فارسی تا به امروز گذاشته. من امروز یه مقداری میخوام یه تا حدی راجع به این که کلمه شمس یه مقداری مولوی رو تحت تأثیر احیانا قرار میده به خاطر توجهش به شمس یعنی خورشید و توجهش به قمر و ماه و ستارگان، روی این هم یه نگاهی داشته باشم که توجه بکنیم که مولوی به این مقولات اهمیت میداده و براش جنبه سمبولیک داشتن مثلا، و نام شمس هم احتمالاً برای مولوی یه ارزش خاصی داشته. فکر کنم سرخانده مولوی هم اسم شمس را اشتباه نکنم، یعنی پسر کرا خاتون، برادر کیمیا خاتون، که در واقع با کرا خاتون وقتی که زن مولوی میشه دوتا بچه داشته اگه اشتباه نکنم. در مورد دخترش که مطمئنم کیمیا خاتون بود که بعدا میشه زن شمس، ولی یه برادری هم داشته که اونم فکر کنم اسم شمس بود. خب من اگه اجازه بدن این سیمرغ کوه‌قاف رو بخونم که خیلی ها گمان میکنن که این وقتی است که دفعه دوم ملاقات شمس و مولوی، یعنی شمس آمده پیش مولوی و اون حوادث در زندگی اینها اتفاق افتاده، اختلافات اتفاق افتاده و شمس قهر کرده و رفته و به حالت به اصطلاح ناراحتی از خونیه رفته و بعد مولوی در به در دنبالش بوده، پیغام ها و پسغام ها و اینها، و بعد بالاخره نامه ای از شمس دریافت میکنه که من در شام، و یک دفعه مولوی فوق العاده خوشحال میشه، 20 نفر رو میفرسته از جمله پسرش رو میفرسته به شام دنبال شمس، و شمس وقتی وارد میشه گویا بسیار با جلال و شکوه ازش استقبال میکنن و وارد خونهش مولوی میشه. به نظر میرسه که این غزل توصیف اون لحظاتی هست که شمس داره برمیگرده. سیمرغ کوه قاف رسیدن گرفت باز، مرغ دلم ز سینه پریدن گرفت باز، مرغی که تا کنون ز پی دانه مست بود، در سوخت دانه را بود تپیدن گرفت باز، چشمی که غرقه بود به خون در شب فراق، آن چشم روی صبح به دیدن گرفت باز، صدیق و مصطفی به حریفی درون غار، یعنی احتمالا خودش رو مولوی ابوبکر میگیره و شمس رو احتمالا داره مصطفی تلقی میکنه، پیغمبر و همجور که میدونید این دو نفر وقتی که داشتن ترک میکردن مکه رو و در بین راه در واقع وارد غار میشن طبق قصه ها و داستان ها، و در اون غار این ابوبکر و پیغمبر با هم بودن که گویا عنکبوتی میاد و بر در غار تار میکنه، این هم از معجزات پیامبر تلقی میشه که در واقع اونایی که دنباله پیغمبر رد پیغمبر سلام رد پیغمبر رو میگرفتن متوجه به حساب از روی این تار عنکبوت فکر میکنن خب کسی وارد این غار نشده و اونها وارد غار نمیشن و اینها نجات پیدا کردن. ابو صدیق و مصطفی و حریفی در اون غار بودن ولی دشمنان در واقع فریب میکنن، به قول چیز اینجوری شروع میشه، کلیل و دمنه یادتونه میگه که آن که تار عنکبوت را سد عصمت دوستان کردی، یادتونه این اول کلیل و دمنه است که در واقع همین تا عنکبوتی که میاد دم غار تنیده میشه و سد قسمت میشه و نمیذاره که دشمنان وارد غار بشن. راست این صدیق نهاره ابو
ابوبکر بود. فاروق لقب عمره، صدیق لقب ابوبکر. وقتی میخوان خیلی ابوبکر با احترام ازش یاد کنن میگن صدیق. وقتی با علی رو بخوان خیلی با احترام یاد کنن میگن مرتضی. وقتی که بخوان عمر رو با احترام یاد بکنن بهش میگن که فاروق. عثمان رو بخوان با احترام میگن ذوالنورین. اینا لقب یه آدم هستن. میگه صدیق و مصطفی و حریفی در اون غار، بر غار عنکبوت تنیدن گرفت باز. یعنی دوباره شمس میاد و عنکبوت بر در غار ما میتنه و ما در اونجا سیف تنها به اصطلاح خواهیم بود و با هم گفتگو خواهیم. دندان عیش کند شد از هجر ترشود. دیدم وقتی یه چیز ترشی میخوریم مثلا مثل قره قرود دندون آدم چی میگن شما؟ ما میگیم کور کند. مولوی هم ببینم میگه کند. میگه دندان عیش کند شد از هجر ترشروی. امروز قند وصل گزیدن گرفت باز. الان موقعی که دوباره قند بخوریم و این دندون کند شده دوباره خوب بشه. پیراهن سیاه که پوشید روز فصل تا جایگاه ناف دریدن گرفت باز. میگه باید لباس سیاه رو از تنمون بکنم. مولوی وقتی که شمس میرفته لباس سیاه میپوشیده. در دفعه دومی که شمس رفته که تا مدت ها لباس سیاهش در نیاورده و خب هیچ وقت هم دیگه پیداش نشده شمس دیگه. تو دفعه دومی که رفته که معلومم نیست چه شده. به طبقی روایتی در خوی همونجا کشته شده. طبقی روایتی هم در خوی خاکه و خلاصه از اونجا رفته. و ولی بارها به پسر مولوی گفته بوده که من این دفعه اگر برم جایی میرم که دیگه کسی نتونه من پیدا بکنه. و علت رفتنش هم مرگ کیمیا خاتون بوده و دلخوری از ماجراهایی که بعد از مرگ پیدا میشه. و در واقع پسر مولوی احساس میکرده که عامل مرگ کیمیا خاتون شمسه، به خاطری که پسر دوم به قول چیز به قول من قبول عارفی پسر متوسطه مولوی. من پدرم یه وقتی میخواستی یه نفر به وزیر کشور، وزیر کشور زمان شاه یه مولتی کرمونی بود، محمد سام وزیر کشور، یه جا کرمونی بود با بابای من دوست بود. بعد رئیس بانک ملی کرمون میخواست ارتقا چیز بگیره، رتبه بگیره، گفته بود که پدر من سفارشش به وزیر کشور بود. پدر من رفت بود پیش وزیر کشور، یه آقارم برده بود، گفته ایشون مرد بسیار متوسط. و همین شوخی باعث شده بود که اونم ارتقا درش پیدا کنه. خوشش اومده بود وزیر کشور، خندیده بود. حالا اینم نوشته که پسر متوسطه چیز مولد، منظورش پسر میانی بود. به هر حال میگه که پیراهن سیاه که پوشید روز فصل تا جایگاه ناف دریدن گرفت باز. مستورگان مصر ز دیدار یوسفی هر یک ترنج و دست بریدن گرفت باز. میگه وقتی شمس بیاد همه هیجان زده. هیجان زدگی فقط موقف من نیست، مستورگان مصر همه دستاشون رو میبرد به خاطری که ببینن زلیخا رو متهم میکردن به این که تو بدکاره هستی که عاشق یوسف شدی، آخه تو شوهر داری فلانی، نمیدونم زن مهمی هستی، همجوری که در این پسر خوشکتی بود برقی دیدی که نباید حواست پرد بشه. که گفت آقا شما یوسف ببینید، اگر تونستی تحمل بکنید. و بعد زنای مصر میارن یه ترنج میدن دستشون، یه همه هم زنهای مهمی بودن و اینا با کلاس بودن و اینا، یه کاردی هم میدن دستشون. یوسف اینا همه چون بودن دستشون بودن دست به جای ترنج از شدت حواس پرتی زیبایی یوسف. حالا ببینن میگه مستورگان مصر یعنی اهل حرم هم، یعنی آدمای مهم، یعنی آدمای مهم و قومیه، زدیدار یوسفی یعنی زدیدار شمس هر یک ترنج و دست بریدن گرفت باز. افغان ز یوسفی که زلیخاش در مزاد، در مزاد یعنی در مزایده، با تنگ های لعل خریدن گرفت
باز. می دونم که یوسف رو خیلی ارزون کاروانیان می فروشن و به اصطلاح عزیز مصر اون رو گرون می خره و در واقع میشه بنده عزیز مصر و بعدها هم در همون زندان مصر بوده که اون خواب رو میبینه و اون ماجراهایی که میدونیم و میگه که افغانز یوسفی که زلیخاش در مزاد، میگه این یوسف کمی نیست، این یوسفی است که با تنگ لعل تو مزایده میخرهش، یعنی تنگ لعل یعنی یک بار شتر یا یک بار اسب یا استر لعل، یعنی یک بار جواهر، آهوی چشم خونی آن شیر یوسفان در خون عاشقان به چریدن گرفت باز. میگه به این در حالیه که وقتی که اون برمیگرده آهوی چشمای اون شروع میکنه تو خون عاشقان خودش چریدن، یعنی آهوی چشمای اون خون ریزه و آهوی چشمای اون عاشقانی رو به زانو در میاره و محلکه میندازه و اینها در خون میچرن. چرا میکنه اون آهو این چشم ها؟ این به توجه کنه، میگه خاتون روح خانه نشین از سرای تن چادر کشان زش دو بیدن گرفت. اینو شما دیدن این صحنه رو یادم، من خیلی دیدم مثلا مادرها که مثلا محجبه من هستن و خیلی هم حالا لباس خونه شون هم مثلا خیلی لباس خوشگلی نیست و یه خورده هم مثلا دارن آشپزی هم میکنن، ولی یه ها تو کوچه یه موتوری مثلا بوق میکنن، اینا بچه شون هم رفته تو کوچه، بعد یه ها میدونن در باز میکنن میان بیرون، حالا آدمی که مثلا احتمالا هیچ کس هم هیچ نامحرمی هم روش ندیده، ولی یه ها با سر لخت و به قول خودشون محجبه ها دیدن وقتی که حجاب ندارن میگن لخت، میگن لخت رفتیم تو کوچه، بعد به قول خودشون لخت اومدن بیرون و چادر کشان بدو اومده و حواسش هم نیست. ببینید میگه خاتون رو، میگه وقتی که شمس بیاد این اتفاق میفته، خاتون روح یعنی خانم روح من خانه نشین، خاتون روح خانه نشین از سرای تن چادر کشان ز عشق دو بیدن گرفت باز. دیگ خیال عشق دلارام خام از سپایه دماغ پزیدن گرفت باز. سپایه دماغ اینجا فاعل و دیگ خیال عشق دلارام خام از همش مفعول و پزیدن گرفت باز هم همش به یه فعل، یه فاعل داریم یه مفعول. سپایه دماغ میپزد دیگ خیال عشق دلارام خام پزد. من نمیدونم شما سپایه یادتون میاد، من که تو مطبخت ها به قول ما، به قول شما تو آشپزخونه ها یه دایره بود سه تا پایه داشت که زیرش آتش درست بکنه میذاشتن روش. میگه سپایه دماغ این مغز من، خب سپایه مغز من یه دیگی روشه، دیگ خیال عشق دلارام خام پز رو داره میپزه، یعنی من بدنم مثل یه سپایه ایه، کلم مثل اون دیگی هست که توش خیال داره پخته میشه. دیگ خیال عشق دلارام خام پز، خام پزم هست جالب، سپایه دماغ پزیدن گرفت. و واقعا هم دیدن همینجوره، وقتی یکی داره میاد آدم دیدن چقدر فکر و خیال میکنه، میگه حالا میاد میریم مثلا اول از تورنتو که سواشون کردیم، میریم مثلا اول هم تورنتو میریم یه دهرمند کلپاچی میزنیم بعدش میریم اتاق، یه همچون خیال میکنه آدم که حالا اینا بیان بعد بره مثلا کیش بشینه جلو کی بشینه عقب، بعد مثلا از یه نفر همدامو برداریم ساکار بذارم بالا، همینجوری این تخیلات این خیال پختن چیز هست. ناکنه اینجا هم همینجوره، یعنی هنوز چیز نیومده، هنوز شمس نیومده، میگه دیگه خیال عشق دلارام خام هست، سپاهی دماغ پزیدن گرفت باز، نه که در واقع دیگه خیالش داره پخته میشه،
نظاری خلیل کن آخر که شهد و شیر از اسبعین خیش مزیدن دارد. من فکر میکنم که منظورش از خلیل خودش. خلیل میدونه که نی ابراهیم و طبق قصص بنی اسماعیل بنی اسرائیل میگن بنی اسماعیل بنی اسرائیل طبق قصص بنی اسرائیل نمرود وقتی که مطلع میشه توسط آذر که آذر هم عموی ابراهیم بوده به روایت شیعه به روایت عهد تسنن به نظرم پدر ابراهیم تلقی میشه آذر ولی شیعیان اصرار دارن که نه این آذر عموی ابراهیم من فکر میکنم شیعیان حساسیت دارن رو پدر چون که شیعیان اغلب ایرانی هم فکر میکنن که به اصلاح فرق ایزدی از طریق پدر با پسر منطقه میشه نمیشه یک کسی مثلا خوب باش پدرش خلاف باش برعکسش میشه یک کسی مثلا نو پسرش خلاف باش ولی برعکس اونجوری احساس میکنن نمیشه به هر حال آذر رو عموی پیغمبر شیعیان تلقی میکنن حالا کار نداریم بی آذر میره به نمرود میگه که یه بچه به دنیا میاد این بچه بساط تو رو به هم می‌ریزه یا چه می‌کنه یا بت‌ها رو می‌شکنه و پرستش بت‌ها می‌کنه نمرود می‌پرسه اون مال کدوم سرزمینه میگه مال همین سرزمینه و بعد طبق همین داستانی که در مورد موسی هم هست و در مورد خیلی‌ها هست و بعد طبق اون روایت این مادر یعنی پسرایی که به دنیا می‌اومدن قرار بوده که دستگیر بشن یا تحت نظر باشن مادر ابراهیم میره ابراهیم رو یه جایی توی غاری قایم میکنه و بعد نمیتونسته بره به شیر بده ابراهیم بچه بوده نوزاد نمیتونسته بره به شیر بده یه فرشته ای میاد میره پلو ابراهیم انگشت بچه رو میگیره میذاره تو دهنش اسبعین خیش یعنی از انگشتان خیش میذاره تو دهنش میگه بمک اون میمکه به شیر مینوشیده از انگشت خودش ابراهیم و بعد از مدت‌ها مثلا بعد از یه مدتی رشد خیلی زیاد می‌کنه مثل داستان سهراب تو شاهنامه که مثلا در چه می‌دونم 6 ماهگی مثل 12 ساله‌ها بوده ابراهیم هم همینجور همینجور رشد فوق‌العاده زیاد می‌کنه طبق قصص حالا ناگهان میگه که نظاری خلیل کن آخر خودش میگه چون که خودش داره از اسبعین خیش داره مزیدن گرفته آقای مولوی و رشد فزاینده‌ای کرده یهو به یک شادی و بهجتی رسیده به خاطر اینکه شنیده که چیز داره میاد شمس داره میاد میگه نظاره خلیل کن آخر که شهد و شیر از اسبعین خیش مزید در گرفت باز آن دل که توبه کرد ز عشقش ستیر شد شما اونجا ستیز داره؟ نه ستیر خوبه آن دل که توبه کرد ز عشقش ستیر شد ستیر همون به اسمه مثل مسئوله یعنی اینجا یعنی پارسا افسون و مکر دوست شنیدن گرفت باز خب ببینید یه دلی توبه کرده بوده از عشق معشوقش گفته بوده بابا بل کنی اصلا حال نمیدهیم بساط عاشق معشوقی هم بی آبرویی هم او دنیا از باب درد سر ما میکنن تو جهنم که یه عاشق معشوق عاقبت هم که نداری که نه این دنیا داره نمیدن ستیر شده بوده، آرسا شده بوده آن دل که توبه کرد ز عشقش ستیر شد رفت شروع کرد به عبادت خودش و زندگی عادی خودش رو پیش گرفتن نماز و روزه خود رو گرفت به اصطلاح اجرا کردن میگه که همین دل چی شد وقتی که شنید دوباره معشوق میاد افسون و مکر دوست شنیدن گرفت باز به قول شاعر کرمونی داریم میگه که خواهم رفتن به مکه و به مدینه ساحت دریا کنار اگر بگذاره نمیده ساحت دریا کنار که نمیذاره که ما بریم به مکه ببینه میگه افسون و مکر دوست شنیدن گرفت باز یه افسون و مکر دوست که نمیگذاره که این ستیر بشه که بر بام فکر خفته ستان دل به عشق ما یک ستاره را شمریدن گرفت باز. شما نمیدونم تو کودکی کار میکرد ما میکردیم که میرفتیم رو پشت بون تاقباز میخوام ستان یعنی تاقباز یعنی واهونه آدم
هم صورتش به هوا باشه. ستان آره دیگه بله، چون میگه که شیر عالم چو شیر بیشه درا، پیش شیر علم ستان میگه. نور انبری میگه شیر عالم چو شیر بیشه در آب، شیر بیشه در آب پاش هواست، دست پاش هواست، پیش شیر علم ستان میگه. ستان یعنی در واقع به قصد کشت خواهی. و بعد آدم شروع کنه ستاره رو شمردن. تو کرمون که ستاره هم زیادن، ما میترسیم. یعنی مثلا ساعت 8 میرفتیم تو رختخواب، ساعت 9 اتمنس میمونیم تو بغل مادر و پدر و میترسیدیم، میلرزیدیم. از بس تعداد ستاره زیاد بود وحشت میکردیم که اینا الان به ما حمله میکنن. یه چیزی هم تو آسمون مثلا جابجام شد، یه هواپیمای فرسنده شد، میشد ما فکر میکنیم این ستاره ای. بعد یه ترس برای اون میداشت که اینا الیانا دارن میان. خیلی این صحنه شمردن ستاره نگاه کنیم، میگه که بر بام فکر رفتم بالا پشت بوم افکارم، خفته ستان به قصد پشت خوابیده. دل رفته اون بالا به قصد پشت خوابیده، به عشق ما یک یک ستاره را شموریدن گرفت باز. برای چی ستاره را شموریدن میگه؟ برای که ماهش رو پیدا. اصلا ما ستاره رو میشماریم که ماهمون رو پیدا کنیم. خود مولوی اگر زیاد دوش بزنیم ببینن یه جا اینجا میگه که ببینه میگه مهپرستان که ستاره همه شب میشمارن، مهپرستان ستاره رو برای پرستش ما ستاره رو انسان میشماره برای که به آرزوهاش برسه، ستاره رو دنبال میکنه که به بختش برسه، به افکارش برسه، به عشقش برسه، به ماهش برسه. ببینه میگه مهپرستان که ستاره همه شب میشمارن، آخرین کوشش و امید به جایی برسد. این توی غزلی است که وقت آن شد که ز خورشید ضیایی برسد، سوی زنگی شب، سوی زنگی شب از روم لبایی برسد. این غزل رو شما بخونید و میرسه به این که مهپرستان که ستاره همه شب میشمارن، آخرین کوشش و امید به جایی برسد. در واقع تو همین غزل هم شما نگاه کنید، این در حال دل این رفته بالا پشت بوم فکرش و داره در ستاره ها رو میشماره که شمسش از راه برسه، ماهش از راه برسه، خورشیدش از راه برسه، طلوع کنه اون ستاره اصلی. سودای عشق لولی دزد سیاه کار بر زلف چون رسن به خزیدن گره باز، لولی دزد شب روی اتناب باره. سودا یعنی سیاهی، به درزم یعنی عشق، یعنی سردرد. میگه سودای عشق لولی دزد سیاه کار، اون جنون عشق لولی دزد سیاه کار شبروی، حالا هر صفتی که اگه زونش میشه چهار تا صفت هم میذاش در بر زلف چون رسن به خزیدن گرفت باز. شروع کرد تو افکارم لولی عشقم از موهای این پایین اومدن، صراف ناز ناقد نقد ضمیر عشق بر کف خرازها به گزیدن گرفت باز. دیده هنوزم سیکر گاز میگیرن نه اینجوری گاز میگیرن الان، ولی این احتمالاً حالا به گزیدن حالا گاز داره میگیره یا با انبر دست داره گاز میگیره، حالا فکر میکنم داره گاز میگیره. میگه صراف ناز ناقد نقد ضمیرش، میگه اون آشنا به حقانیت عشق، آشنا به سکه عشق، آشنا به طلای عشق، که عشق واقعی رو از عشق دروغی میتونه تشخیص بده، مثل یه صرافی که میتونه زر خالص رو از زر ناخالص تشخیص بده. بر کف قرازه ها به گزیدن گرفت باز، شروع کرد به سنجش اعتبار این عشق. تبریز را کرامت شمس حق است و او گوش مرا به خویش کشیدن گرفت باز.
که همجور که میبینین در این غزل این عشق فوق‌العاده شورانگیز خودش رو در واقع از ملاقات دوم به نظر من در اشتباه نکنم، یعنی حدسیات درست باشه، چون ما که نمیدونیم واقعا این غزلیات تاریخ ندارن و ما نمیدونیم اونها چه گفته شدن، ولی به نظر میرسه که تو این ملاقات دوم و این قهری، چون یه جا گفته بود چشمی که غرقه بود به خون در شب فراق، آن چشم روی صبح به دیدن گرفت باز. از اینجا میفهمیم که احتمالا یه مدتی فراق بوده و چون میدونیم که یه مدتی فراق بین مولوی و شمس بوده، میتونیم بگیم احتمالا خبر بازگشت شمس بوده که باعث شده که این غزل رو مولوی بگه. من به نظرم این بازی با شمس و ستارگان و در واقع همین ماجرای ستارشون بودن و نور انواری که در واقع یه سرشون خودشون نور تولید میکنن، به یه سرشون انعکاس نور میکنن، چون یه جا مولوی میگه چو غلام آفتابم، یه جا میگه که من غلام قمرم، یعنی به نظر میرسه هم اون جنبه غلامی قمر رو دوست داره و هم غلامی آفتاب رو دوست داره و هر دوی اینها رو میبینی که اگر بشه حالا اینها رو میخونیم، ولی من اون گرمابه رو اگر لطف کنه بذاره روی چیز، من این غزل رو چون نشون بدم که این فضای فکر مولوی در رابطه با این که در واقع همه چیز یه جوری آریتیه توی این دنیا و نور مثل نور شمس که در واقع نزد قمر آریتی است و شمس اصلی میاد و چراغ‌ها رو، ستارگان رو، ماه رو نورانی میکنه و اگر اون نورش باشه همه نورانی هن، اگر اون نور نباشه همه تاریکن، این رو در واقع توی غزل خوب میشه دید. این غزل خیلی غزل بامزه است، خیلی هم وزن خاصی داره، فاعلاتون فاعلون فاعلاتون فاعلون، وزن خاص و عجیبی داره که اگر بخونیم شما متوجه میشه. ببینیم میگه طرفه گرما و بگامی روز قلبت برای نقش گرما و یک یک در سجود در آید. اول تصویری که توی این هست و عجیبه اینه که ببینه مولوی بارها از نقش گرما و توی غزلیاتش هم صحبت کرد، یعنی همیشه یه سری حموم رو دیده مولوی، داخل حموم رفته، یه سری نقاشی ها به دیوارهای حموم بودن، معمولا هم نقاشی های عاشق و معشوق هستن، خسرو و شیرین و فراموش شیرین، این چیزها به در دیوار حموم ها هست، خیلی هم با به اصطلاح رنگ و کاشیکاری های قشنگ و رنگ آمیزی های درخشان. و بعد میگه که اینها همه جا توی شعراش میگه اینها بیروح هست، اینها یه سری تصویر بیروح هست و در واقع یک معنویتی لازمه که این تصویرها نقش بگیرن، شکل بگیرن و حرکت بگیرن و به جنبش در بیان و سخن بگیرن و اینها همینجوری مثل یک سری مرده روی دیوارها نشستن و برای اینها اعتبار قائل نیست. حالا از یک گرمابه عجیبی صحبت میکنه که تو اون گرمابه عجیب انگار که گرمابه بان، یعنی اون کسی که مسئول گرمابه هست، یه پشت یهو وارد میشه و نقش ها همه زنده میشن، یعنی مثل یه سینما میشه یک دفعه، به محضی که گرمابهبان وارد میشه در و دیوار شروع میکنن به حرکت در اومدن و همه سخن گفتن. از یه چنین گرمابهی من اول یه ماجرای بامزه بگم که ما که بچه بودیم فهم میکردیم کارخونه آدمسازی یه چیزی مثل همونی، یعنی بهمون گفته بودن که کارخونه آدمسازی مثل همونی، چون مثلا تو همون که میری مثلا یه ادین زیر دوش هم، مثل اینایی که مثلا داره رنگشون میزنن، مثلا آدم ها ساخته شدن مثلا داره رنگ آمیزی، بعد مثلا آخر اول که وارد میشدی دلاک نشسته بود داشت مثلا یه نفر رو مشتمال میداد، این انگار که محصول اومده بیرون و تو پردازش های آخری مثلا داره مثلا یه نفر داره فینیشش میکنه، اون لحظه آخری لونگه هم میکشن روش دیده مثلا ماشین ها رو لحظه آخر، یعنی در واقع گرما به خیلی شبیه کارخونه آدم سازی، چون توش همش آدمه، یه ایده هم دارن بله؟ یه اینا رو به اسپیلبرگ واقعا سینماییه و خب آدم ها هم لختن دیگه، خیلی باز نزدیک به خلقت دیگه، هنوز لباس تنشون نیست، هنوز تو
تو اون به اصطلاح فضای خلقت و آفرینش. مولوی در واقع جهان رو به صورت گرمابه میبینه و خدا رو به صورت گرمابه‌بان میبینه که در واقع داره این جهان رو خلقت میکنه. ولی در این حال خیلی عجیب توصیف کرده این رو. دقت بکنید، میگه که طرفه گرمابه‌بانی تو کوز خلوت برآید. پس این گرمابه‌بانی اون تو اتاقش بوده، حالا یهو اومده وسط همون. نقش گرمابه یک یک در سجود اندر آید. یهو همه شو شروع کردن تعظیم کردن. این نقشایی که رو دیوار بودن همه تعظیم میکنن به گرمابه. طرفه یعنی چی؟ طرفه یعنی شگفت. ذهی مثلا کلمه ای برای تحسین و تعجب و تعجب مثبت داره. نقش های فسرده بیخبروار مرده زن اکاسات چشمش چشمشان عرقر آید. میگه چشمای بیروح اینها، چشمای مردوار اینها که هیچ حس و روحی در اون نیست، اینها یک دفعه وقتی که چشمای این گرمابه بار رو میبینن یک های چشما شروع کنن برق زدن و عبهر میشن. عبهر یعنی نرگس. و چشمای این نقش ها تبدیل به نرگس میشن. گوش هاشان ز گوشش اهل افسانه گردن. گوش های اینا هیچی نمیشنی تا همین دیروز، تا همین یک لحظه پیش. ولی به محضی که گرمابه بار میاد گوش های اینها شروع کنن به شنید. چشم هاشان ز چشمش قابل منظر آبه. نقش گرمابه بینی هر یکی مست و رقصان، چون معاشر که گهگه در می احمر آگه. ظاهرن همون تصویر ساقی در جام که خیلی حافظ اون رو تکرار میکنه. عکس روی تو چو در آینه جام میگه که مثل معاشری که گهگه میاد در می احمر، مثل که ساقی که همراه تو هست، زیبارویی که داره با تو می میخوره و هر از چندگاهی تصویرش میفته توی می احمر، می قرمز، می سرخ و تو تصویر اون رو میبینی. میگه نقش گرمابه بینی هر یکی مست و رقصان، چون معاشر که گه گه در می احمر آگه. یه دفعه نیست، میدونه خیلی جادوییه، خیلی خیلی پریواره، دائم در رقص نیستن اینها، اینها ثابتن. ولی شما روتون میکنه اونور یهو احساس میکنه این نقشه تکون خورد، برگردن به مثلا پسرتون نمیدونم دخترتون میگن که مادر یا بابا این عکسه تکون نخورد. میگه اون خرافاتی شد، عکسه تکون نخورد. میگه من الان داشتم میخواستم دست لیفت بزنم بودم عکسه تکون خورد. گه گه مثل معاشری که همیشه هم تو می احمر نیست، یک لحظه عکسش توی می احمر میفته و ظهور و بروز پیدا میکنه. پر شده بانگ و نعره صحن گرمابه زیشان که از هیاهوی غلغل غره محشر آبه. غره رو همین غره به معنی غرش، به معنی صدای بلند به کار برد. باز هم به کار برد غره مولوی توی همین معنی، به معنی غریدن و غرش. پر شده بانگ و نعره صحن گرمابه زیشان که از هیاهوی غلغل غره محشر آید. فکر میکنی الان قیامت شده، همه شروع کنن با همدیگه حرف زدن و هیاهوه و درست این نهالت جنی شدن توی حموم رو به خاطر انسان میاره که یهو این نقش ها دارن با هم صحبت میکنن. نقش ها یک دیگر را جانب خیش خواند، نقش از آن گوشه خندان سوی این دیگر آید. او یکی نقشه با او یکی میگه سب کن من بیام کارت دارم کنم یک نقطه ایده. این نقشه ها در حال با هم دیگه کانکت شدن دیگه. لیک گرمابه‌بان را صورتی در نیابد. ولی هرچی شما نگاه میکنید گرمابه‌بان را نمیبینید، صورتی در نیابد. یعنی گرمابه‌بان بی صورته. گرمابه‌بانی که اومده و همه اینها به خاطر اون گرمابه‌بان نقش گرفتن و حرکت گرفتن، حالا خودش صورتی نداره و شما هر چی سعی میکنین ببینیش اون وسط غایبه و نمیبینیش. میگم درست کارخونه آدم سازی که تو همون رو داره. خب میگه که لیک گرمابه‌بان را صورتی در نیابد، گرچه صورت ز جسد. این صورت دوم یعنی نقش هایی که بر در دیوارن.
گرچه صورت یعنی نقش ها ز جستن در کر و در فر آمد. و همه اینها حالا دارن دنبال گرمابهان در کر و فر افتادن، در سر و صدا افتادن که گرمابهان رو پیدا. جمله گشته پریشان او پس و پیش ایشان، ناشناسا شه جان بر سر لشکر آمد. سربازی دوستانی که بودن میدونن که افسر نگهبان شب یهو میاد و آدم حواسش نیست، من داره مثلا سر پوستش تفنگ گذاشته رو زمین داره تخمه میخوره، که افسر نگهبان میدونن که داره مثلا نامه نامزدش میخونه، بعد یهو افسر نگهبان میاد پوست آدم میکنه. ناشناسا بر سر لشکر آمد، یعنی سلطانیه که یک دفعه و یواشکی میاد بالا سرت میگه الان مشغول چه کار هستی اونجا؟ چه کار داری میکنی؟ من وقتی که سرباز بودم توی یک بندل، نه توی آموزشی تو اصفهان رئیس بسیار چیز بود، آسایشگاه بود، این خیلی با صدای بعدی بچه ها صبح ساعت 5 از خواب بیدار میکرد، فریاد میزد، الان من بخوام بزنم ناراحت میشدم، با برپا اینا رو بیدار میکرد، اینا رفتن شکایت کردن، اینا من رو گذاشته بودن با عنوان کسی که صبح بچه ها بودن. من ساعت 4 بود بلند شدم، گت میپوشتم، لباس میپوشتم، همه کار رو میکردم، بچه ها بودن. بعد به خاطر اینا خوششون بیاد گفتن پاشو پاشو کوچولو از پنجره نگاه با چشمونه نگاه فوق سودم بود، کسی نبود که اونگاه دونگاه بچه اینا بلند شدن خمیازه بکشیدن. بعد یه باشه باشه خب هر روز صبحی تکرار میشد، فکر کنه صبح ساعت 4 هر روز تکرار، اینا حفظ شده بودن، هر کی بیدار میشد ادامه میداد میخون از پنجره نگاه کن با چشمونه. بعد یه نفر رفت بود راپورت ما داده بود به افسر نگهبان، افسر نگهبان نبود ساعت 3 بود بود چیز قایم شده بود، ناشناسا بر سر لشکر آمد. من که نمیدونستم صبح بلشتم کفشم پوشیدم و آنکاد رو مرتب کردم اینا، بعد شروع کردم پاشو پاشو کوچولو، بعد یه ها اینا همه خواب بیدار شدن از پنجره نگاه بس گروه کن. یه وقتی هم که افسر نگهبان گفت برپا ما خلاصه ما رو بردن بیرون، پدرمون اون روز در بردن، منم 48 ساعت بازداشت کردم. منظورم اینه که حالا ببینید این متوجه نشدم چی گفتن اصلا، آره خب دیگه برها و خب اونجوری ارتش دیگه قدرت جنگیدن نداره بوده. حالا نگاه کنم میگه که کجا بودیم؟ میگه گلشن اولشو میگه جمله گشته پریشان او پس و پیش ایشان، همه متوحشن دارن دنبال به اصطلاح اون چیه اسمه گرمابهان میگردن، ولی اون یه جوری قایمه ناپیداست. ناشناسا شه جان بر سر لشکر آید، گلشن هر ضمیری از رخش پرگل آید، دامن هر فقیری از کفش پرزر آید. اون روزی که به هر کسی که این سر بزنه اون ثروتمند میکنه، و هر فقیری دامنش پرزر میشه، و هر ضمیری رخش پرگل میشه اگر اون سراغش بره. دار زنبیل پیشش، مثل گداها که گداها دستشون دراز نمیکردن زنبیل میآوردن، میگه دار زنبیل پیشش تا کند پرز خیشش، خودشو بریزه توی اون زنبیل تا که زنبیل به فقرت حسرت سنجر آورد، طوری بشه که سلطان سنجر سلطوقی به زنبیل تو حسادت کنه، میگه کاشکی که ملک ایران رو میدادن اینا، به زنبیل شما میدادم به من. انوری میگه چی؟ میگه شاه سنجر که کمترین خدمش در جهان پادشاه نشان باشد. شاه سنجر خیلی شاه بزرگیست، گردل و دست بحر کان باشد، دل و دست خدایگان باشد، شاه سنجر که کمترین خدمش در جهان پادشاه. شیر عالم چه شیر بیشه در آب، پیش شیر علم ستان باشد الی آخر قصیده. شاه مهمی بوده، میگه دار زن 50 سال حدودا 45-46 سال قبل از
تولد مولوی از دنیا رفت. میگه دار زنبیل پیش پیشش تا کند پر ز خویشش، تا که زنبیل فقرت حسرت سنجر آید، برهد از بیش و از کم قاضی و مدعی هم، چون که آن ماه یک دم مست در منظر آمده. قاضی نشسته تو محضر، مدعی هم نشسته تو محضر، دارن با هم جر و بحث میکنن، مدعی داره ادعا میکنه، قاضی داره استدلال میکنه، حرف میزنن. اون ماه وارد محضر میشه، وارد دادگاه میشه، دیگه نه قاضی میتونه حرف بزنه نه مدعی میتونه حرف بزنه. یعنی ما همه مدعیان و قاضیانی هستیم که به محضی که عاشق یا معشوق وارد جمع ما میشه، ما سکوت میکنیم، چون ادعا استدلال با حضور معشوق کار نمیکنه. شما بچه 18 ساله عاشق شده و اگه داشته باشه میفهمم چی میگم. هی میشینن حرف میزنن، حرف میزنن، استدلال میکنن، استدلال میکنن، طرف میاد همه تو ساکت میشه. همه استدلال ها مال اونها، همه دوام سر همونه. از صبح حرف زدن، مثلا فکر کنه مادر پدر از صبح حرف زدن با دیکاری میکنه، مگه میشه و باید اینجوری باشه و یعنی چی و زندگی حساب کتاب داره و این خرج دستش نیست و همچین. تا طرف میاد همه ساکت، نه پدر حرف میزنه نه مادر حرف میزنه، نه همون واسه نه اون میاد میره چایی دم میکنه میخوره. یه نفر مثلا تو اون جمع میگه خب همه به حرف همه راجع به این نبوده، خب یه چیزی بگید. میگن نه چون دیگه اون چه میگه دیگه حرفی نیست، چون به معنی که حرفی بزنی گریه میشه، به یه معنی حرفی بزنی میره، به معنی که شما کوچیکترین استدلالی بخوای شروع کنید میگه من رفتم، شما استدلالاتون در خودتون میکنید، اصلا برام مهم نیست اون چیزی که شما میگید، برام اون داخل در کانتکست نیست اصلا. میگه مدعی و قاضی با ورود او ساکت میشن. نگاه کنید چه تعبیر فوق العاده ایه. ببینید میگه که برهد از بیش و از کم قاضی و مدعی هم، چون که آن ماه یک دم مست در محضر آید، باده خم خانه گرده مرده مستانه گرده چوب حنانه گرده، چون که بر من براید. وقتی میره برعکس، وقتی میره چوب حنانه میشه، شروع کنه به ناده کردن، باده خمخانه میشه، مرده مستانه میشه، مرده شروع کنه به رقصیدن، با چیز شروع کنه به جنبش در اومدن، با چوب شروع کنه به خوندن. معروف است که پیغمبر پشتش میکرده به یه چوبی خطابه میکنه، حرف میزنه، به اون چوب میگفتن استن حنانه، یعنی در واقع استن یعنی ستون، یعنی ستونی که پیغمبر رو به سخن گفتن وامی داشته، حنینی ازش در میاد. بعدها وقتی که پیغمبر دیگه منبری پیدا میکنه و مهم میشه و خلاصه آدم ها تحویلش میگیره، دیگه میره بالای منبر، استن حناله ناله از فراق این که این دیگه نمیاد بر من تکیه بکنه. به خاطر همین هم مولوی میگه کمتر از چوبی نیستی، حنانش و حنانش. حالا ببینید این وقتی که میره چوب شروع میکنه حنانه شدن و ناله کردن، کم کند از لقاشان وقتی که میره، بفسرد نقشهاشان، نقشهای اینها فسرده میشه وقتی که اون گرما به بان میره، نقشها فسرده میشه، اینها ساکت میشن و افسرده میشن، گم شود چشمهاشان، گوشهاشان کرایه باز چون رون ما گرد، یعنی از این اتاق که میره تو اتاق برمیگرده یه اتفاقات میفته، باز چون رون ما گرد چشم ها برگوش ها گرد، باغ پر مرغ گردد بوستان اخضر آید، رو به گلزار و بستان دوستان بین و دستان. میگه تو هم برو تو گرمابه جهان، میگه که تو هم نقش کن، نقش سود، نقش خاموش و مرده ای هست وقتی در خونه خودت، در حجره خودت، در اتاق خودت، در دلگیری تنها و دلمردگی خودت قرار داری، مثل اون نقش گرمابه ای. میگه تو هم برو گرمابه‌بان رو پیدا کن، رو به گلزار و بستان دوستان بین و دستان.
در پی این عبارت، یعنی شعر خودش میگه در پی این عبارت، یعنی در پی این شعر جان بدم معبر آید. میگه که اگر من این حسه رو برای یک نفهمی هم گفته بودم الان میومد بیرون. جان بدم در پی این عبارت، جان بدم معبر آید. آن شد آشکارا کی توان گفت یارا، میتاز من نمیتونم همشم بگم کلک آن کی نویزد گرچه در محبر آمید. و محبر یعنی دوات. میگه کلک چجوری بنویسه اگرچه میره توی دوات، ولی خدلت نوشتن نداره، اون کلمات بر اون کلک جاری نمیشن. و قلم، چون قلم خودش اجابیده، چون قلم در وصف این حالت رسید، هم قلم بشکست و هم کاغذ درید. یه جا دیگه هم هست که مولوی خیلی خوشگل میگه، میدونن که قلم وقتی که قلمای قدیم وقتی که داشتن مینوشتن، وقتی که عین میخواستن بنویسن یا شین میخواستن بنویسن یا سین یا قاف یا غین، قلم خیلی احتمالش شکستن داشته، بخاطر اینکه باید دوایر بزرگ میزده. و عشق هر سه رو داره، یعنی عشق کمتر قلمی میتونه مقاومت کنه به این عشق رو بنویسه، چون میگه چون به عشق آمد قلم بر خود داریم. مولوی میگه عشق دیگه واقعا هر قلمی رو خورد میکنه، چون یه عینی داره و یه شی داره و یه قافی داره که کجه، و دیگه این کار خیلی سخته. و میگه کلک میره تو محور ولی نوشتن برش متصور نیست. این در واقع تصویری که در واقع میخواستم به دست بدم از اینکه نگاه مولوی به دنیا، به اینکه چجوری در واقع روح این جهان بی صورته و اجسام در این دنیا در واقع تا از اون روح برخوردار نشن، از اون بی صورت برخوردار نشن، این صورت ها همه نقش دیوار هست مثل نقش گرمابه، و حالا یک رو چجوری تبدیل میشن به صورت های جاندار که میتونن با هم یه بازی های رو انجام بدن و یه گفتشون انجام بدن، یه زندگی رو آغاز بکنن. و به معنی که دوباره او غیب میشه، دوباره همه اینها نابودشون. دقیقاً در واقع طرز تفکر و نگاه مولوی نسبت به اینجا، ببینید چقدر مثلا فاصله داره با نگاه خیام و نگاه راسیونالیستای قبل از خودش، مثلا فرض بفرمان ابوعلی سینا، بیرونی، اینها که در واقع سعی میکردن به شناخت دانش‌های این دنیا، به علوم جهان، به کوشش میکردن به مثلا فرض کنیم کشف ستارگان، زمان، روابط، اینها. ولی نگاه مولوی کاملا نگاه متفاوتی است و معتقده که یک روحی توی عالم هست و اون روح به همه اینها معنی میده و اون روح اگر نباشه هیچ کدوم اینا بی معنی. من جواب یه سوالی برام همیشه در پدر بیا ورسشون خاص شده بود. مطمئنم اینکه که سوال شما یه فرمایش کردیم در واقع این غزلی که داشتیم می‌خوندیم، من این سوال به ذهنم رسید که بگم که تو خب گفتم بهتران است که غزل تمام میشه بعد. من هنوز برام توجیه نیست، یعنی هر چی که مولوی رو می‌خونم، اشعارش رو می‌خونم، برام رابطه بین مولانا و شمس توجیه نمیشه. حالا یه بخشی رو شما در جلسه گذشته فرمودید که اینها یه دیداری داشتن، اون دیدار یک به هر حال پرسش و پاسخی بین این دو فرد در واقع انجام میشه و اون سوال، حالا به نظر من اینقدر سوال عمیقی نبود که یک انسانی رو بجوری تمامیت یک انسانی رو به هم بریزه، اینقدر به صلاح شیدا بشه اون شخص که بتونه در این صرف بکنن. خب بخاطر اینکه فرض شما برای این آمادگی وجود نداشته، چون میدونن در واقع ما داریم با مناقب العارفین میخونیم، چون داریم مثلا فرض کنید رساله سپه سالار میخونیم، گزارشی که اینها میدن انگار در واقع میکوبن بر طبل یک تحول بزرگ، انگار ما باید فرض کنیم که یک موجودی از صفر تبدیل شده به صد و یک حرکت اشتدادی و یک حرکت تدریجی نبوده. متوجه چی میگم؟ ما اگر اینجوری فکر نکنیم اینقدر مشکل دیگه نداریم، چون که اینها میکوشن در واقع اینجوری تصویر رو نشون بدن، دراماتیزه میکنن داستان
مولوی رو، و طبیعی هم هست که اینها مریدانه دراماتیزه بکنن، چون که مثلا فرض بفرما شما ناگهان فرض کنید داستان زندگی محمد، خب یه داستان خیلی دراماتیزه ای هست. شما فکر کنید یه آدمی رفته تو غار حرا، یک نفر اومده گفته اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان فلان، بعد یهو این گفته من خواندن نمیدونم، گفته نه بخوان به نام فلان، بعد اومده خونه شروع کرد لرزیدن، بعد خدیجه گفته چته چرا میلرزی، نمیتونسته حرف بزنه، علی اومده. خیلی داستان فوق العاده دراماتیزه است، خیلی هیجان انگیزه. این کپی هست، یه مثالی هست، به خاطری که داستانهای تحولهای بزرگ رو عرفا دراماتیزه بکنن. مثلا در مورد فضل عیاض این بودی که فضل از دوز بوده، بعد یه بار رفته دوز بوده، واقعا دوز بوده، بعد رفته داشته دوزی میکرده، رفته بالای دیواری، بعد دیده که دو نفر اونجا نشستن دارن یه چیزی میگن، بعد یهو منقلب شده از این حرف و دیگه دزدی رو ول کرده، شده یه عارف ربانی آنچنانی که دیگه اصلا the end عرفان. یه مذهب حالا میرسم بفهمش. یا مثلا فرض بفرما به این میگن واقعه، واقعه مثلا فضل، واقعه عتبه غلام، واقعه مثلا همه، یا مثلا در مورد عطار اون داستانی که نقل میکنن که اومد در عطاری گفت تو چجوری میمیری، عطار گفت که تو چجوری میمیری، گفت من سر میذارم میمیرم، خوابید مرد، بعد گفت من اینجوری میمیرم، گفت خوابید مرد، بعد عطار یا اون متحول شد. یا در مورد سنایی که اون لایخار تو چیز نشسته بود، همه این داستان ها، حالا من تکرار نمیکنم. یعنی خیلی این طبیعی بوده که داستان رو یک کاری بکنن که یک اتفاق هولناک و عجیب یهو آدم ها رو متحول. خیلی هم منطقی به نظر میرسید، به خاطر اینکه می‌بینیم مثلا اگر ما بخوایم با اون دید نگاه کنیم که رابطه اینقدر مثلا متعالی بوده، بعد حالا مثلا این زمانی که بار دومی که شمس میذاره و مولانا رو میره، می‌بینیم رابطه تا چه سطحش میاد پایین به خاطر اتفاقاتی که بین اون و کیمیا خاتون افتاده. بله، یعنی ببینید داستان واقعا اونجوری که اینها نقل میکنن که نیست، که ببینید یه روند تدریجی بوده. اصلا خود اون 8 سالی که مولوی پیش محقق ترمذی درس میخونده، میگه محقق نیومد بهش نگفت که من باید بیام به تو علم علوم طریقت رو یاد بدم، 9 سال بهش آموزش، 9 سال چی آموزش میده؟ 9 سال در واقع یه آدم داشته یه مشق. پدر مولوی خودش در واقع کوچش در اثر گرایشات عرفانی و صوفیانه بوده که کوچ کرده است، خود اون کوچ در این از پس بنابراین این در واقع یه روند کندی بوده که یک دفعه رسیده به یه مرحله آمادگی، به یه مرحله بلوغی که مصادف شده با اومدن شمس، و شمس در واقع این انگار که مثلا همه چیز آماده است و شمس آخرین تلنگر رو به این ماجرا زده، و مولوی هم شیفتوار عاشق شمس بوده به خاطر اون پیک میدونسته. خودش هم اشاره میکنه، برمیگردم بفرما شما مدتی شما دستون بالا بفرما. چرا چه دلایلی ما داریم که بین این دوتا عشق جسمانی وجود نداره؟ هیچ دلیلی نداریم. بعضی شواهد حتی گرایی چیز به عشق سکشوال هم هست. بعضی شواهد مثلا یک نامه ایست از شمس به مولوی، تو اون نامه میگه یادت هست که ما خوابیده بودیم کنار هم و تو ناراحت میگی که بین ما بیش از 4 انگشت فاصله است، 4 انگشت فاصله است، و میگه یادت رو اون شب، و بعد میگه یادت رو روزی که پسرت من رو از خونه میکرد بیرون، تو هیچ عکس العملی نشون ندادی، به هیچی نگفتی، پر کرده بوده. یعنی مثلا این شدیدترین شاهدیه که اشاره میکنه که اینا کنار هم میخوابیدن، هیچ شادمانه. ولی من شخصا معتقدم که عشقشون عشق سکشوال نبوده. علتش هم اینه که مولوی خیلی شخصیت قوی داشته و اگر عشق سکشوال داشت میگفت. به خاطر مولوی به هیچ وجه از هیچی نترسیده، یعنی ادعاهایی کرده که اون ادعاها به تنهایی کافیه که سرش رو برباد کنه، و به نظر من واهمه ای نداشت از این که بگه که من تو رو در آغوش میگیرم، یا تو رو میبوسم، یا تو رو مثلا فرض بفرما شبها با تو سر میکنم. اصلا از این مسئله به نظر من مولوی واهمه نداشت که بگه و منعکس کنه تو شعر، به دلیل قدرت شخصیتش به نظر من. و شمس هم شخصیت قوی بوده، شمس هم بسیار شخصیت قوی داشته، حالا از اون متاسفانه
ما چیزهای زیادی نداریم که بتون بریم. مولوی چون سخن بسیار گفته و در این سخنها اشاره به این موضوع نرفته، به همین دلیل من میگم که تو شخصیت مولوی کتمان نیست بر اساس تشخیصی که از این شخصیت، ولی دلیلی نداره. ولی ببخشید من فقط اینو، چون الان شما اشاره کردین که شمس به خاطر مرگ کیمیا خاتون دفعه دوم میذاره میره، که خب آدم میتونه فکر بکنه که خودشو مقصر میدونسته برای اینکه جای عشقی رو پر کرده بوده، یعنی یه همچین تفسیر رو اختلاف سنیشون هم خیلی بوده. چی بوده؟ اختلاف سنیشون هم خیلی بوده و اختلاف سنی شمس و کیمیا. شمس و کیمیا به هر حال به نظر من میاد که تمام اون چی که مولوی میگه در مورد شمس، اون شیفتگی رو که در شعر بیان میکنه به نوعی شیفتگی است که میتونه جای اون چیزی رو که شما فکر میکنین خالیه پر بکنه. بله، من به نظرم ابعاد عشق مولوی به شمس بسیار عمیق‌تر از این هست که در چارچوب عشق جنسی بتونیم خلاصش کنیم. بسیار عمیقه، یعنی فلسفه ای آدم رو در بر میگیره، نگاهی آدم به زندگی رو در بر میگیره، نگاهی آدم رو به خانواده در بر میگیره، نگاهی این انسان رو به تاریخ، به خدا، به عبادت، به آن جهان، به رستگاری، به شما، به هر عنصری که فکر بکنید میبینید مولوی تحت تاثیر عشق. بنابراین خیلی عجیب هست که ما بخوایم که به اصطلاح عشق مولوی رو یا نگاه عاشقانه مولوی رو بیایم محدود بکنیم به رابطه‌ای که بین مثلا فرض کنید که رابطه جنسی، چون بعدش هم ما می‌بینیم صلاح الدین زرکوب جایگزین شمس میشه، که صلاح الدین زرکوب که اصلا خیلی هم پیر بوده، سن بالایی هم داشته، بعدش حسام الدین چلبی جایگزین میشه و همینجور شیفتگی ادامه داشته. اتفاقا اینها هم دلیلی هست بر اون صحبتی که شما میگید که مولوی آنچنان شیفته شمس به اون مفهوم هم نبوده که هیچ کسی نتونه جایگزین اون بکنه. اتفاقا یعنی در واقع میخوام بگم دراماتیک اجازه بدین هادی هم صحبت بکنه بعد رو برمیگردم شما. بعد بفرمایید. من این رابطه گفتم که شمس با شیفتگی به شمس با مثلا صلاح الدین زرکوب و چلبی یا وجوده، اینا انعکاسی هم به شکل اونطوری که نسبت به شمس شیفتگیش تو دیوان شمس اومده به حسام خیلی انعکاس منعکس شده با در متن نمیاد. در دیوان شمس خب تا وقتی که شمس بوده و تا وقتی که خداحافظی ها و فراق ها هنوز وجود داشته و حس این که چیز شمس هنوز ممکنه برگرده که صلاح الدین زرکوبی نبوده، مدتی میگذره از این که در واقع مولوی آرام میشه، آرامش پیدا میکنه و بعد صلاح الدین در واقع کشف میشه و بعد شب که دیگه بعد از مرگ صلاح الدین هم حسام در واقع خودش پا جلو میذاره، پا پیش میذاره و مولوی رو برمی انگیزونه به این که کار رو ادامه بده و خود حسام جایگزین در واقع این فضای خالی میشه که مولوی دائم احساس میکرده باید یک صورت این جهانی، یک صورت زمینی خدا داشته باشه تا ما بتونیم به شیفتگیمون رو ابراز بکنیم، تا بتونیم شیفتگیمون بهش ابراز بکنیم، وگرنه غیر ممکن هست و هیچ موجودی هم متعالی تر از مرد نیست، یعنی انسان و مرد حالا که جنس برتر تلقی شده نیست، بنابراین این مرد انتخاب می شده و مولوی این عشق رو اونجوری ابراز میکنه. سر بفرماشون چی فقط در مورد اون شاهدی که گفتیم تو یه غزلی هست که میگه تلخی نکند شیرین زغنم، خالی نکند از می دهنم، اوریان کندم هر صبح دمی گوید که بیا من جامه کنم، در خانه جهد مهلت ندهد اون پس نزند پس من چه کنم، از ساغر او گیج است سرم از دیدن او جان است تنم، تنگ است بر او هر هفت فلک چون می رود او بر پیرهنم. بله، یا مثلا میگه رشک برم کاش قبا بودمی چون که در آغوش قبا بوده. اینا هم باز هنوز خیلی به اصطلاح عشق آغوش و شدیداً تجسم میکنه. بله انسان توشون، بله این هست مثال ها، ولی خیلی کمه نسبت به میزانی که در واقع مولوی به این مقوله پرداخته. شما چون دوره تبدیلی که راجع مولوی صحبت میکردین، یکی از دلایل این تبدیلی که چون خواهرش رو به ازدواج چیز در آورده دختر خوانده شد خودش، یک دلیلیه که به چیزی رد میکنه
بله دختر خواندهش رو کیمیا رو دخترش رو بله بله که یه جورایی دخترش هم هست و تو صحنه عروسی اینها مولوی غزلی داره مبارک باد بر ما این عروسی خجسته باد ما را این عروسی توی اون عروسی عروسی شمس با کیمیا مولوی هزینه بسیاری میده برای این کار و اصلا این عروسی رو سامان میده و خب باز خود این مسئله نشان میده که به هر حال یه رابطه جنسی بین این دوتا نبوده. اگر رابطه جنسی بود این همچین هزینه برای یه عروسی نمیده. اگر اینشتاین فر بده به یه فرد بزرگتری در کتاب ها بدن خود سوال میکنیم که اون فرد چی بوده که اینشتاین به این بزرگی تمام مثلا آثار که تمام آثارش مثلا من رفرنس داده بودم. این شمس در واقع از لحاظ ادبی یا علمی یا اجتماعی چه منزلتی داشته، چه آثاری از خودش به جای گذاشته؟ خب اول من متوجه هستم فرمود شما اولا که در مورد عرفا صدق نمیکنه، یعنی عرفا میگن بعضی موقع میگن ما با یه سگی مراد روز مثلا یه جا جنید یک جا داره میره یه سگی شروع میکنه به او کرد مولوی جنید شروع میکنه به لبیک گفت او اوم کرده جنید گفته لبیک لبیک بعد گفتن که آقا چرا لبیک داره او اوم کنه میگه دمدمه الله هست صدای خدا میشه. مثال دیگرش اینه که جنید داشته از بازار رد میشده میبینی که یه نفر دار زده میره پاشو میبوسه بالای دار میگن آقا این دارش زده این فاسق میگه میگه که در کار خیش تمام بود درستم میگه واقعا در کار خیش تمام بود یعنی شما ببینید در بین عرفات این درست نیست که حتما یه نفر باید از اتفاقا چون که در بین عرفا این نگاه وجود داشته که مدرسه و مقام و تحصیل ما رو از حقیقت دور میکنه و در واقع باید پشت پا زد یا وقت گذشته و معلوم پشت پا زد به این مراتب و حال باید دست بده به انسان. اتفاقا هرچی که شما خالص‌تر میشدی کمتر مدرسه میرفتی کمتر تحقیق میکردی احتمال این که خدا داره ظهور بکنه بیشتر میبوده به همین دلیل. خب این که اول این نکته. بعد از او بله شمس چیزهای قابل توجهی داشته، مثلا اولا این شمس به شدت جسور بوده، یعنی مثلا فرمان در مورد فارسی مولوی اینقدر خب به فارسی علاقه داشته، شمس یه جسارت فوق‌العاده‌ای در مورد فارسی و نفی عربی داشت. اون گفته عربی معنی نمیده داره. تازی معنی نمیده. این جسارت در مولوی تأثیر میگذاشته. یا مثلا فرض بفرمان این که به هیچ کدوم از کتاب‌ها و با اینکه خب صوفی بوده و کسب معرفت کرده بوده، حتی گویا شاگرد شمس، گویا شاگرد چیز بوده امام فخر رازی هم شاگردی امام فخر رازی هم کرده بود، خیلی مهم بوده شاگردی امام فخر رازی کردن، ولی با این حال به هیچ کتابی اعتنا نداشته و هیچ کتابی رو قبول نداشته. حتی به مولوی میگفته که آثار پدرت رو نباید بخونی، گویا مولوی عاشق متنبی بوده و دلش واسه شعر متنبی بخونه، گویا از ترس شمس کتاب متنبی رو تو لباسش قایم کرده که شمس نبینه که داره کتاب میخونه. یعنی یک جسارت ها و یک شخصیت تاثیرگذاری داشته، یک کاریزمایی داشته که باعث میشده که مولوی شیفتش میشه. ولی اصولا این اصل صادق نیست که باید اون فرد بزرگتر باشه از نظر مقامات ظاهر. مقامات باطن هم که خب معلوم نمیشن که کسی که گیج باطن نداره که ما گیجش بکشیم که خب حالا این باطنش مثلا فرض فرمان 10 یا 5 یا 8 یا چی، باطن یه چیزیه که معلوم نمیشه از نظر اونا در نگاه اونها. مثلا من میگم نه متاسفانه تنها چیزی که ازشون کشف شده یه چیزی هست که مریدان نوشتن به نام مقالات، به نظر مکاتیب باشه، مکاتیب هست که خیلی چیزای کمی هست بعدا هم کشف شده.
که اینها منسوب هست به شمس تبریزی، خیلی بانمکن. اولا حتما بخونید، خیلی بانمکن. و مثلا یکیش اینه که من الان میگم، یه صوفی را گفتن ایمان شمس، صوفی را گفتن شکم را سه سلسه است، سلسی از برای نان، سلسی از برای آب، سلسی از برای نفس. گفت ما تمام آن از نان انباشته کنیم نفس، آب خود لطیف است جای خود باز کند، ماند نفس خواهد برآید خواهد برنه. یا مثلا یا یه جا دیگه مثلا فرض داریم میگه که یه داستانی نقل میکنی که حالا داستانش یکم بی‌تربیتیه، توی زنگ تفریح خودم براتون میگم. خیلی بانمه که گفتارش، ولی خب اونجوریان نیست که مثلا قابل مقایسه با آثار بزرگ و مهم باشه. بریم.